سلام عرض میکنم خدمت همه شما دوستان و همراهان گرامی. امروز اومدم تا راجع به یکی دیگه از ابعاد رشد باهاتون صحبت بکنم. رشد شناختی یکی دیگه از ابعاد رشد توی افراد هستش. حالا اصلا بیایم ببینیم شناخت یعنی چی؟ شناخت به این معنا هستش که ما از طریق تفکر کردن، تجربه کردن و حواسمون دانش به دست میاریم. حالا کودکان در سن مختلف به صورتهای خیلی مختلف این شناخت رو به دست میارن. مثلا کودکان در 2 سال اولیه زندگی خودشون از طریق اعضای بدنشون مثل دستها، گوشها، چشماشون، دهانشون فکر میکنن و شناخت رو به دست میارن. و اینکه بهتر این مفهوم رو بفهمیم میخوام یه مثال براتون بزنم. مثلا بچه‌ای که یه وسیله مثل جغجغه رو وقتی روی زمین میندازه و علاقه خیلی زیاد به صدای اون جغجغه توجه میکنه. در اینجا هستش که کودک داره شناخت پیدا میکنه. همون کودک در حدود 1.5 سالگی متوجه میشه که این انداختنه میتونه کمی خلاقانه تر بشه. مثلا وقتی متوجه این میشه که یه سری اشیا رو میتونه به زمین بندازه، یه سری اشیا رو میتونه به هوا بندازه، یه سری اشیا رو میتونه به دیوار بزنه. اینطوری هستش که در سنین مختلف شناخت روز به روز بیشتر و بیشتر میشه. کودک در 1 سال اولیه زندگی خودش شروع به کشف کردن میکنه. همونطور که کمی قبل‌تر گفتم، این اکتشاف کردنه برای رشد شناختی کودک خیلی ضروریه. تو این سن هستش که وابستگی ها شروع میشه و در اولین سال زندگی یه پیوند بین نوزاد و مراقبش ایجاد میشه. کم کم کودک فرق بین آشنا و غریبه رو متوجه میشه. حدوداً توی 6-7 ماهگی هستش که کودک وقتی از والدینش جدا میشه شروع به گریه کردن میکنه. در پایان 1 سالگی هستش که کودک به فردی که دلبستگی داره بهش در کنار اون احساس آرامش میکنه و در کنار اون شروع به کشف کردن دنیای اطرافش میکنه. کودک در این سن هست که تقلید رو شروع میکنه و از رفتار بزرگترها الگو برداری میکنه. کودک تو این سن به این پی میبره که وقتی چیزی از دیدش خارج میشه همچنان وجود داره. کودک در این سن تجربیاتی که براش خیلی لذت بخش هستن رو تکرار میکنه. در این سن هستش که رفتار کودک هدفمند میشه. برای مثال کودک در 8 الی 12 ماهگی میتونه دنبال اشیایی که پنهان شده بگرده و این نشون دهنده این هستش که رفتار کودک هدفمند شده. در حدود 1 تا 2 سالگی کودک علاقه بسیار زیادی به کشف کردن داره. در این سن کودک خصوصیت و کار با اشیاء مختلف رو کشف میکنه. تا قبل این سن کودک فقط از بزرگترها از طریق دیدنشون تقلید میکرد. ولی تو این سن این مشاهده و تقلید کردنه تبدیل میشه به یادگیری. بعد از مدتی حتی وقتی اون الگو هم در مقابلش نباشه میتونه اون رفتار رو تقلید بکنه. در حدود 2 تا 4 سالگی ظرفیت حافظه کودک افزایش پیدا میکنه. تو این سن کودک میتونه چیزایی که واقعی هستن و از چیزایی که غیر واقعی تشخیص بده. کودک تو این سن میتونه بازی وانمودی بکنه. بازی وانمودی بازیایی هستن که کودک مثلا یک لگو رو برمی‌داره و وانمود میکنه که اون قطعه لگو یه ماشین هستش. در این سن کودک میتونه قواعد رو متوجه بشه و پیامد کارهای خودش رو بفهمه. در 5 سالگی به بعد هستش که توجه بیشتر میشه، کودک هدفمندتر میشه و پایداری بیشتری در انجام کارها داره که این 3 باعث میشه که کودک آماده این بشه که تحصیلات رو بتونه شروع بکنه. ظرفیت اندوزش و نگهداری اطلاعات در کودک بالا میره. مهارت‌های حافظه‌ای در کودک بهتر میشه. در این سن کودک میتونه جهان رو از دید دیگران ادراک بکنه، ولی تا قبل از اون جهان رو به واسطه منافع شخصی خودش ادراک میکرد. این به این معنا نیستش که کودک خودخواهه. نه، به خاطر اینه که از نظر شناختی تکامل پیدا نکرده. توی این مرحله کودک میتونه بر حسب ویژگی‌های مشترک اشیاء مختلف دارن اونا رو تقسیم بندی و طبقه بندی بکنه.
مثلا دسته‌بندی انواع موجودات زنده، گیاهان، حیوانات. کودک در این مرحله میتونه از بین دو فرضی که وجود داره به یه نتیجه منطقی دست پیدا بکنه. تا قبل از اون کودک دارای یک نوع تفکر بود که توی روانشناسی به اون میگن تفکر سحرآمیز. اصلا تفکر سحرآمیز چی هست؟ به این معناست که کودک نمیتونه علت و معلول اتفاقات رو از هم تشخیص بده. مثلا وقتی اتفاق بدی میفته و اون همزمان میترسه، فکر میکنه که ترس اون باعث به وجود اومدن این اتفاق شده. ولی تو این سن کودک به نوعی توانایی دست پیدا میکنه به نام استدلال قیاسی و میتونه علت و معلول ها رو متوجه بشه. یعنی از مرحله تفکر سحرآمیز به استدلال قیاسی دست پیدا میکنه. کودک تو این سن میتونه که اشیاء هندسی رو از هم تشخیص و تمیز بده و ادراک پیدا میکنه از حجم‌ها که یکی دیگه از نشونه‌های تفکر در کودکان تو این مرحله هستش. اونا میتونن معنای واقعی تغییرات فیزیکی و شیمیایی رو درک بکنن. مثلا میفهمن اگه مجسمه خمیری به شکل دیگه در بیاد، همچنان اون خمیر باقی میمونه. توی این ویدیو خواستم که شما رو با رشد شناختی کودکان آشنا بکنم. امیدوارم که این ویدیو برای شما مفید واقع بشه و از اون بتونین استفاده بکنین. ممنون از این که به من گوش دادین. تا ویدیوی بعدی، خدا نگهدار.